سلام، به سینماچی خوش اومدید. خیلی وقته که بعضی ازم سوال میپرسن که ما به عنوان یک مخاطب عادی چطور میتونیم فیلم ها رو بفهمیم یا چطور اون منظوری که توی فیلم هست رو متوجه بشیم. گاهی یه سری فیلم میبینیم که حس میکنیم یه چیز مهمی داره میگه، اما نمیفهمیم چی داره میگه، یا یه وقتایی هست که فیلم میبینیم دوستش نداریم اما نمیدونیم چرا دوستش نداریم. خب برای من یا آدم‌هایی مثل من که شغلشون تخصصشون اینه، یه سری مسیرهایی وجود داره که تجربه کردیم، میدونیم یا به هر حال باش روبرو بودیم و متوجه میشیم دقیقاً داره چه اتفاقی تو پس تولید و پیش تولید میفته. اما برای یک مخاطب عادی که قرار نیستش که یک همچین تخصصی داشته باشه و نیازی هم نیست که یک همچین تخصصی داشته باشه، چه مسیری وجود داره برای اینکه بتونن فیلم ها رو بهتر بفهمن؟ توی این ویدیو میخوام درباره این صحبت بکنم و به زبان خیلی خیلی ساده با مخاطبی که هیچ وقت قرار نیستش که تخصصی درباره سینما چیزی بدونه، اما مطمئناً مهمترین بخش بدنه مخاطبین سینماست و باید یک مسیری رو توی ذهنش به صورت خیلی ساده بدونه تا بتونه با فیلم ها و با سینما ارتباط برقرار بکنه. سوال اینه که چطور فیلم ها رو بفهمیم؟ برای اینکه به جواب این پرسش برسیم باید اول این رو بدونیم که هر اثر هنری، حالا هر جایی که من درباره فیلم صحبت میکنم تقریبا میشه تعمیمش داد به اکثر آثار هنری و اکثر کلا هنرهایی که وجود داره، اما بیشتر درباره فیلم صحبت میکنیم. اونم اینه که هر خلق اثر هنری دو جنبه داره، یه جنبه فرمه، یه جنبه محتواست. فرم همین اون چیزی که شما میبینید، همون اون تصویری که شما دارید میبینید. در واقع در سینما به وسیله فرم قرار یه محتوایی رو به شما ارائه بدن. جنبه دوم محتواست، یعنی داستان و اون چیزی که داستان میخواد بگه است. پس ما یک فرم داریم که قراره که به صورت تصویری داستان یا محتوای ما رو به بیننده منتقل بکنه. ما فعلا فرم رو میذاریم کنار، بهش برمیگردیم ها، اما اول میخوایم برسیم به پاسخ اون سوالمون: این فیلم چی میخواد بگه، چه مفهومی داره. برای اینکه این پاسخ رو پیدا بکنیم باید بریم تو دل محتوای فیلم، باید بریم تو دل داستان فیلم. همه فیلم ها، چه خوب، چه بد، چه افتضاح، چه عالی، چه عجیب، چه درست، چه غلط، همه فیلم ها دارن راجع به یه چیزی حرف میزنن. اصلا نمیشه راجع به یه چیزی حرف نزد و فیلم ساخت. ما میخوایم ببینیم که اون چیزی که راجبش حرف میزنن چیه. یک راه خیلی ساده‌ای که وجود داره اینه که شما وقتی یه فیلم رو دیدید بیاید تو ذهن خودتون خلاصه اون داستان رو بنویسید. خلاصه اون داستان رو مرور کنید. بگید فیلم از کجا شروع شد، چه اتفاقایی توش افتاد، آخرش چی شد. وقتی به خلاصه فیلم فکر میکنید که اصطلاح حرفه‌ای ترش پلات فیلمه، شما یک داستان چند خطی توی ذهنتون مرور کردید. حالا تو مرحله بعدی بیایید این داستان چند خطی رو تبدیل بکنید به یک داستان چند جمله‌ای یا به یک داستان مثلا 2-3 جمله‌ای. خیلی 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 سعی کنید خلاصه کنید اون داستان رو. همه اون چیزی که اتفاق افتاده توی یک جمله یا توی 2 جمله خلاصش بکنید. وقتی حسابی خلاصه کردید و به یک جمله رسیدید، بیاید توی اون جمله دنبال یک کلمه بگردید. یک کلمه‌ای که به نظرتون مهمترین کلمه اون جمله است. هسته داستان اون فیلم همون کلمه است. اون کلمه رو که پیدا کردید، حالا از خودتون بپرسید درباره این کلمه چی گفت؟ رازی جون قربونت مواظب این بیا اینا بهش بده. یعنی یه پایان تلخ بهتر از یه تلخی بی پایانه. اینو بگیر. بعد برم بگیر. چه چیز مهمی درباره این کلمه گفت؟ چه چیزی میخواست راجع به این کلمه به ما بگه؟
پاسخ این سوال همون چیزیه که شما به دنبالشید. یعنی اینکه این فیلم درباره چیه؟ این فیلم میخواست چی بگه؟ مفهوم این فیلم چیه؟ این هم یادتون باشه هنر یک مقوله انتزاعیه، کاملا ذهنیه. به همین خاطر هر ذهنی میتونه یک برداشت مختلف داشته باشه. هر ذهنی میتونه یک کلمه رو انتخاب کنه و بعد بگه درباره اون چی گفت. حتی ممکنه نظر شما تو انتخاب اون کلمه و اون چیزی که فکر میکنید با خود نویسنده و کارگردان متفاوت باشه. این اصلا اشکالی نداره. خیلی جاها من دیدم که میگن آقا تو چی میگی؟ خود کارگردان داره یه چیز دیگه میگه. خب درسته، هنر یه چیز انتزاعیه و کارگردان بعد از اینکه اون فیلم رو ساخته یا نویسنده بعد از اینکه اون کتاب یا فیلم رو نوشته، اون کتاب یا فیلم ازش جدا میشه و همه مخاطبین حق دارن برداشت ذهنی خودشون رو داشته باشن. شبیه به اینه که بعضی موقع ممکنه شما یه حرفی بزنید و آدم‌ها یه برداشت دیگه ای داشته باشن از حرفتون. این دلیلش چیه؟ دلیل‌های مختلفی داره. خیلی جالب اگه بهش فکر کنید. من میتونم با لحن‌های مختلف، با کلمات مختلف یک مسئله رو برای یه عده بیان بکنم. اون لحنی که من بیان میکنم، اون کلماتی که انتخاب میکنم، اون حرکت دستی که دارم، همه اینها میتونه برای آدم‌های مختلف برداشت‌های مختلفی از جمله من داشته باشه. در حالی که ممکنه جمله خود من یه چیز دیگه‌ای باشه، آدم‌های برداشت دیگه‌ای بکنن. پس بعد از اینکه ما فیلم میسازیم و یا اثر هنری خلق میکنیم، اون اثر هنری از ما جدا میشه. اون اثر هنری مثل یک بچه‌ای که به دنیا میاد و زندگیش از پدر و مادرش جداست. درسته که بزرگترین رابطه بینشون وجود داره، اما زندگیش جداست، آدم‌هایی که میبینه جداست، تصمیماتش جداست. پس شما وقتی که به اون کلمه رسیدید، میتونید برداشت خودتون از اون فیلم رو بیان کنید و بگید که اون فیلم درباره چی بود و میخواست راجع به چی صحبت بکنه. اینجوری به محتوای داستان دست پیدا کردید. اما بریم سراغ فرم. خب اگر همه چیز فقط همون خلاصه داستان و اون کلمه بود، چرا ما فیلم ببینیم؟ چرا کتاب نخونیم یا چرا خلاصه داستان یک فیلم رو نخونیم؟ همه چیز پس اون محتوا نیست. یک چیزی وجود داره به اسم فرم و اون چیزی که سینما رو خلق میکنه، اون چیزی که ما میشینیم و میبینیم و در واقع فرم زبان بیان اون محتواست. یعنی ما چجوری با چه زبونی بیایم اون حرف رو بزنیم. دقیقاً مثل همون چیزی که میگم شما توی جمعی نشستید و میخواید مثلا به یک نفر ابراز احساسات بکنید. با چه زبونی، با چه حرکتی، کی، چطور. این که چطوری شما اون حرف رو بزنید به اندازه اون حرفتون مهمه دیگه، چون برداشت هایی که آدم ها میکنن از چطور حرف زدن شماست. وقتی درست یک حرفی رو بیان بکنید، احتمالاً به اون مفهومی که شما میخواستید بگید نزدیک تر برداشت میشه. به اون چطور بیان کردن حرفه میگن فرم یا زبان سینما. خب من رفتم یک چای خوردم، برگشتم. داشتیم راجع به این صحبت میکردیم که چطور حرف زدن مهمه دیگه، چطور نشون دادن اون محتوا هم مهمه، خیلی مهمه. و این همه وظیفه‌ایه که کارگردان داره. یه اصطلاحی که حتما شنیدین اسمش هست میزانسن. میزانسن به هر چیزی گفته میشه که شما دارید میبینید. هر چیزی که شما میبینید، از انتخاب بازیگر، حرکت بازیگر،
رنگ صحنه، نور پردازی، جابجایی، هر چیزی که شما میبینید بهش میگن میزانسن و این مهمترین وظیفه کارگردانه که به وسیله میزانسن اون محتوا رو به شما بیان کنه. انگار اون کلمات رو انتخاب بکنه، اون لحن رو انتخاب بکنه، اون زمان رو انتخاب بکنه برای اینکه به شما اون حرف مهم رو بزنه. پس مهمترین وظیفه کارگردان همین میزانسنیه که مشخص میکنه. در واقع کارگردان هم داره همین کاری که شما میکنید رو تو مرحله قبل میکنه، یعنی فیلمنامه رو میخونه، داستان رو خلاصه میکنه، برسه به یک محتوایی، به یک کلمه‌ای و ببینه اون داستان راجع به اون کلمه چی میگه. و کارگردان خوب کارگردانیه که بتونه همه این میزانسن ها رو درست انتخاب بکنه برای اینکه اون مفهومی که تهش بهش رسید خودش رو به شما منتقل بکنه. چیزایی مثل اندازه نما، نور، رنگ، لباس، گریم، حرکت، همه اینا هر کدوم یک مفهومی دارن. در واقع یک مفهومی رو ناخودآگاه به شما منتقل میکنن. مثلا اینکه شما برید توی اتاقی که نور قرمز زیاده، یه حس دیگه ای دارید تا برید توی اتاقی که نور مثلا آبی زیاده. همه اینها از لحاظ روانشناسی و از لحاظ شناخت مفهومی، چه به وسیله تجربه، چه به وسیله قاعده، چه به وسیله روانشناسی روی مخاطب تأثیر داره. پس کارگردانی خوبه که بتونه میزانسن درستی طراحی بکنه برای اون مفهومی که میخواسته برسونه به شمای مخاطب. اما شما به عنوان یک مخاطب چقدر باید از میزانسن بدونید تا بتونید یه فیلم رو بفهمید؟ من فکر میکنم همین که بتونید تعریف‌های یک سری از اینها رو بدونید و بدونید که اینها داره روی روان شما ناخودآگاه تأثیر میذاره کافیه. و اگر براتون جذاب بود یا اگر میخواستید ادامه بدید یا هر چیزی، میتونید برید دونه به دونه سرچ بکنید و اطلاعات بیشتری دربارشون داشته باشید. من خیلی کلی میخوام درباره این صحبت بکنم که فقط بدونید چطور میزانسن، چطور فرم داره روی ناخودآگاه شما تأثیر میذاره برای اینکه اون مفهومه رو پیدا بکنید. هر فیلم یا هر سریالی که شما بینید توی اون چند دقیقه اول یا توی اون چند قسمت اول سریال ها دارن یک جهانی رو برای شما تعریف میکنن یا یک استایلی رو توی فیلم سازی به شما نشون میدن. تا همون چند دقیقه اول، همون چند قسمت اول، یک قراردادیه که بین فیلمساز و شما نوشته میشه که من میخوام توی یک همچین جهانی با شما حرف بزنم. مثلا وقتی شما فیلم های وودی آلن رو میبینید، میدونید که دارید توی یک جهانی با شما حرف میزنه که خیال پردازی توش وجود داره، یه نوع نگاه خاصی تو زندگی توش وجود داره که با شما حرف میزنه. مثلا نمیتونید بیاید فیلم میدنایت این پاریس وودی آلن رو بذارید کنار گادفادر و بگید که ببین این اصلا واقعی نیست. بله واقعی نیست، قرار هم نیست واقعی باشه. خیلی از فیلم و سریال هایی که ما میبینیم و بهشون این نقد رو داریم که اینجای تو اصلا منطقی نیست یا اینجا اصلا واقعی نیست یا اینجا خیلی با واقعیت فرق داره، به خاطر اینه که اصلا قرار نیست واقعی باشه. اصلا قرار یک جهان متفاوتی رو برای شما بنا بکنه و توی اون جهان قصه‌ش رو برای شما بگه. این انتخاب کارگردانه. شما میتونید مخالف باشید باش، میتونید دوست داشته باشید، میتونید دوست نداشته باشید، میتونید بگید چقدر نزدیک شده به اون چیزی که میخواسته یا نشده. همه اینها رو حق دارید شما به عنوان یک مخاطب بیان بکنید، اما تهش باید اجازه بدید به کارگردان جهان خودش رو خلق بکنه. مثلا توی زخم کاری با تمام اشکالات بزرگی که این سریال به نظر من داره، خصوصا از فصل 2 به بعد که هممون میدونیم چقدر سریال بدیه و به نظر من اصلا توهین به مخاطب، نه به خاطر نوع ساختشا، به خاطر اینکه مشخصه به یک دلیل دیگه ای داره، به خاطر یک طمع مالی انگار داره سریال رو ادامه میده تا اینکه بخواد یک اثر خلق بکنه. اینجاش توهین به مخاطب. اما یک نکته مهم اینه که ما بدونیم که این سریال داره توی یک جهانی محتویان بیان میکنه موضوع رو برای ما که توی اون یه سری قواعد با جهان واقعی متفاوته. مثلا پلیس وجود ندارد در زخم کاری، در جهان زخم کاری پلیس وجود ندارد.
این رو ما باید بپذیریم و به کارگردان حق بدیم یه همچین جهانی بسازه و ما فیلم رو توی همچین جهانی تفسیر بکنیم و تحلیل بکنیم. این که چرا یک همچین جهانی رو کارگردان انتخاب میکنه قابل بحثه. چرا مهدویان میاد در زخم کاری داستانش رو در یک جهانی توصیف میکنه که توش چیزی به اسم پلیس وجود نداره. خب یه جاهایی هم پلیس میاره که این تناقض داره با اون جهانی که داره تعریف میکنه، اما به طور کلی راجع به جهانی که خلق میکنه میتونیم حرف بزنیم. حتما یک دلیلی داره، حتما وودی آلن یک دلیلی داره که اینقدر خیال پردازی داره توی فیلمهاش، یا فیلم هایی که خیلی رئالیستی هستن، یا فیلم هایی مثل اصغر فرهادی که اکثر جهانش توی قضاوت و تعلیق میگذره. همه اینها یک دلایلی داره که اون جهان رو خلق میکنه، اما ما باید توی همون قراردادی که کارگردان با ما میبنده راجع به فرمش و جهانی که خلق کرده قضاوت بکنیم. اما این که ما گفتیم یه چیزی مهمی وجود داره به اسم فرم. از کی به وجود میاد؟ ببینید سینما دو حالت، در واقع سینما در تاریخ خودش از یک حالت رئالیسمی رسیده به یک حالت فرمالیستی. یعنی اینکه سینما موقعی که اون اوایل اختراع شد کاملا رئالیستی بود، یعنی دوربین رو میذاشتن چند ثانیه از رد شدن یک قطار فیلم گرفتن، یا دوربین رو میذاشتن کارگرها مثلا از توی یک معدنی می اومدن بیرون. کاملا رئالیستی بود، هیچ چیزی غیر از اون چیزی که واقعیه به فیلم اضافه نشده بود. شاید فکر کنید منظورم فیلم مستنده، اما فیلم مستند هم الان دیگه رئالیستی نیست. چرا اینو میگم؟ به خاطر اینکه هر چقدر ما از اون ابتدای سینما داریم جلو میایم کم کم فهمیدیم که میتونیم مثلا به فیلممون موسیقی اضافه کنیم، میتونیم نریشن اضافه کنیم، میتونیم جای دوربین رو عوض بکنیم، میتونیم اندازه نما رو تغییر بدیم و همه اینها باعث میشه که یک حسهای مختلفی توی مخاطب شکل بگیره. مثلا تو فیلم های مستند دیگه ما موسیقی داریم، دیگه داره یک نفر تعریف میکنه، یک جایی مثلا ما از یک پلنگ یک نمای بسته میگیریم، یک جایی داریم یک نمای باز توی یک صحرای بزرگ خشک میگیریم و ما به این نتیجه رسیدیم که هر چیزی که داریم به این اضافه میکنیم یه حسی رو داره تقویت میکنه تو مخاطب. این کم کم باعث به وجود اومدن فرم میشه. فرم همینه، فرم گفتیم همینه که ما چطور بیان بکنیم اون مسئله رو. و الان سینمایی که ما داریم بهش میرسیم هر چقدر از ابتدای سینما جلوتر میایم داره فرمالیستی تر میشه. فرم این اندازه مهمه که اصلا سینما رو عوض کرده و خیلی مؤثره تو نوع برداشت شما از محتوایی که قرار به شما ارائه بشه. و الان هرچی جلوتر میریم انگار سینما داره سینمای محتوایی تری میشه و نیاز به اینه که یک نگاه جدیدی که به فیلم ها میشه یک خورده محتوایی تر باشه. در گذشته خب خیلی سینما فرم بوده. مثلا میبینید چقدر شیفته فیلم های آلفرد هیچکاکن، خصوصا منتقدینی که خورده قدیمی تر هستن و جدیدترها وقتی فیلم های هیچکاک رو میبینن شاید خیلی باش ارتباط برقرار نکنن، چون سینمای فرمی بوده و هیچکاک توی فرم، توی اون چیزی که میساخته واقعا ترتمیز و محکم و قوی و درست و معیار بوده در واقع. به همین خاطر هیچکاک اینقدر کارگردان بزرگیه در نظر خصوصا منتقدینی که خورده قدیمی تر هستن. اما هرچی جلوتر اومدیم از لحاظ فرمی اگه دقت بکنید فیلم و سریال ها دارن یک استانداردی رو رعایت میکنن. یعنی ما دیگه تو سریال های خصوصا نمایشخانگی خودمون تو این 1-2 سال با فیلم و سریال هایی روبرویم که از لحاظ فرمی خیلی قوی هن و انگار یه سری استانداردهای جهانی رو نسل جدیدی که دارن کار میکنن تا یه حدودی همه رو برابر دارن جلو میبرن دیگه. واسه همین میگم که نقد فرمی فیلم و سریال ها خیلی شاید کمکی نکنه، به خصوصا به مخاطب عام. تا یه حد خیلی کلی چرا میشه درباره صحبت کرد، اما چیزی که امروز مهمه محتوا یا داستان فیلم هاست. اما 2 تا اصطلاح مهم دیگه هم وجود داره که باز تو اهمیت همین داستان داره صحبت میکنه. یکی ابجکتیو بودن یک فیلمه، یکی سابجکتیو بودن یک فیلمه.
ابجکتیو بودن یک فیلم به مفهوم اینه که داره از یک نگاه بیرونی بدون قضاوت راجع به یک مسئله با شما صحبت میکنه که باز میگم بیشتر فیلم هایی که ما در دوران کلاسیک سینما داریم شاید بشه گفت ابجکتیوه، اما هر چقدر فرم زیاد میشه، هر چقدر نقش کارگردان زیاد میشه، هر چقدر آدمها موسیقی و رنگ و روانشناسی و حرکت و اندازه نما رو بیشتر میفهمن، فیلم ها سوبجکتیو تر میشه. یعنی به وسیله همه اینها، به وسیله همه این اندازه نما و رنگ و طراحی لباس و گریم و حرکت دوربین و اینها میخواد یه حسی رو توی شما به وجود بیاره که به وسیله اون حس در واقع داره اون اتفاق رو قضاوت میکنه دیگه. در واقع داره میگه که من نگاه هم به این اتفاق اینجوریه، در حالی که تو فیلم های ابجکتیو تقریبا هیچ نگاهی به اون اتفاق نداره و کاملا داره یک نمایی میگیره از یک داستان و شمایید که میتونید قضاوت بکنید اگر حسی توی شما برانگیخته بشه. توی فیلم های متأخرتر، توی فیلم های جدیدتر کاملا کارگردان روی حسی که شما میخواید از اون موضوع بگیرید تأثیر گذاره و بهش میگن سوبجکتیو. این هم در نظر داشته باشید که یک فیلم میتونه هر دوتای اینها باشه. اما بیاین از اینجا به بعد، حالا که فهمیدیم چه اهمیتی داره فرم و محتوا، یه خورده تخصصی تر به صورت کلی صحبت بکنیم تا ببینید چقدر مهمه انتخاب هایی که کارگردان داره میکنه. شاید اولین چیزی که مهم باشه به ذهنتون نرسه انتخاب لنزه. انتخاب لنز خیلی مهمه در کارگردانی، به خاطر اینکه هر لنزی یک احساسی رو توی تصویر به وجود میاره. مثلا یک لنز واید وقتی شما انتخاب میکنید، یک لنز مثلا 16 میلیمتری انتخاب میکنید، خب شاخصه‌ای که تصویر لنز واید به شما نشون میده، اول اینکه وقتی از دور یه نمایی رو بگیرید، یک فضای کاملا فلت اما بزرگ رو داره به شما نشون میده. وقتی بیاید از نزدیک از یک نفر با لنز واید تصویر بگیرید، به خاطر اعوجاجی که داره یه خورده عجیب غریبه، یه خورده از واقعیت دوره، بعد همه جا فوکوسه، یعنی عمق میدان زیادی نداره. به همین خاطر تصویری که شما دارید میبینید، حسی که به شما منتقل میکنه حس متفاوتیه با وقتی شما مثلا از یک لنز تله استفاده میکنید. به همین خاطر مثلا تو فیلم های کمدی بیشتر از لنز های واید استفاده میکنن، چون خیلی اون حس مثلا گریه و ترس و اینا توی چهره بازیگر مهم نیست. مهم اینه که هم یه خورده اعوجاج داشته باشه، بامزه باشه، هم همه جا فوکوس باشه، هم شما موقعی که دارید یه فیلم کمدی میبینید معمولا کمدی تو موقعیت اتفاق میفته، یعنی شما باید اطراف رو هم ببینید، کجا این بازیگر میخوره زمین، کجا نگاه میکنه، کجا از قاب خارج میشه. خیلی بسته به درد فیلم کمدی نمیخوره. اما وقتی شما مثلا از یه لنز تله استفاده میکنید، به خاطر اینکه عمق میدان کمی داره و یه قسمت کوچیکی از قاب رو داره به شما نشون میده، حس میکنید این بازیگرا به هم نزدیکترن، حس میکنید همه چیز از لحاظ احساسی شدیدتره. یه مثال خیلی خیلی خوب اگه بخوام براتون بزنم، فیلم 12 مرد خشمگینه. یه اتفاق عجیبی که کارگردان و فیلم بردار توی این فیلم رقم میزنن اینه که اول فیلم از لنزهای واید استفاده میکنن و هر چقدر شما جلوتر میرید و مسئله داره پیچیده تر میشه، لنزشون رو عوض میکنن و هی لنز رو بسته تر یا تله تر میکنن تا شما مخاطب ناخودآگاه حس بکنید هی دارید تو مسئله بیشتر گیر میکنید. ببینید چقدر مهم انتخاب لنز. تو خیلی از فیلم و سریال های خودمون میبینیم که اصلا به این توجهی نمیشه، خصوصا تو این فیلم و سریال های جدید مثل داریوش، قربت یا خیلی از فیلم هامون فقط از لنز تله استفاده میکنن و این عجیبه که انگار نمیشناسن لنز ها رو و نمیدونن که یک جاهایی باید لنز ها رو عوض کرد، حسای مختلفی رو منتقل کرد و همین باعث میشه که مخاطب خسته بشه از این همه نمای بسته و صورت بدونه که بدونه در اطراف چه خبره و فقط حس انگار بهش منتقل بشه که اون هم معلوم تا چه حد موفقن یا نه. یا مثلا در انتخاب رنگ هایی که توی تصویر وجود داره که خب هر رنگی یه حسی رو توی شما منتقل میکنه. حتی توی نوع حرکت دوربین، وقتی دوربین داره به یک سوژه نزدیک میشه انگار شما دارید وارد ذهنش میشید، یا هر وقت داره ازش دور میشه انگار شما دارید
از اون چیزی که فکر میکنه دور میشید و میاد تو دنیای بیرونی اون شخصیت. همه اینها دارن ناخودآگاه روی ذهن شما تاثیر میذارن و اگه براتون جذابه که چطور هر کدوم چه معنایی داره، مثلا اندازه نماها چه معنایی داره، بسته نمای باز نمای مدیوم چه معنایی داره، میتونید هر کدوم رو جداگانه سرچ بکنید، جستجو بکنید، معناش رو بفهمید. تو این ویدیو فقط میخواستم بگم که به این وسیله ها فرم ساخته میشه که به شما بگه چطور میخواد یه محتوایی رو به شما منتقل بکنه. و وقتی شما یک فیلم رو میبینید، اول باید به محتواش طبق همون فرمول ساده‌ای که گفتم دست پیدا کنید و بعد با خودتون بگید که چطور خواست این محتوا رو به من بگه. آیا همه چیز خوب بود؟ آیا اون محتوایی که من فکر کردم با نوع بیانی که مخاطب داشت متناقض بود یا درست بود؟ یا یک فیلم خیلی خوب واسه این خوبه که فرم و محتواش داره توی یک راستا حرکت میکنه. اما بذارید مهمترین حرف رو به شما بزنم. چند تا واقعیت وجود داره. اولیش اینه که واقعا هر فیلم یا هر سریالی میخواد یه چیزی به شما بگه و باید شما اون رو بفهمید، بعد اون رو قضاوت بکنید که آیا این فیلم خوب بود یا بد بود. دومیش اینه که هر کسی که گفت این تنها معنا و این تنها مفهومیه که این فیلم میخواد به شما بگه، بدونید داره غلط میگه. بدونید همچین چیزی وجود نداره که فقط یک معنا در یک حرف وجود داشته باشه. بس هر کسی که گفت فقط من میفهمم این فیلم یعنی چی، بدونید غلط میگه. حتی اگه خود نویسنده یا کارگردان داره میگه این فیلم فقط مفهومش اینه، بگید که نه، این فیلم فقط مفهومش این نیست، چون تو حرفی که زدی من یه برداشت دیگه ازش دارم، یا تو غلط حرف زدی، یا این حرف غلطه، یا شرایط طوری که من دارم اینطور برداشت میکنم. پس هیچ کس راجع به هیچ فیلم نمیتونه یک نظر داشته باشه و بگه فقط این نظر درسته و بقیه دارم غلط میگن. همچین چیزی وجود نداره. یک نکته خیلی مهم دیگه اینه که هیچ وقت همه فیلم ها رو به خاطر پیدا کردن معنا نبینید. درسته که توی همه فیلم ها معنا وجود داره، اما خیلی وقت شما باید فیلم رو ببینید و فقط لذت ببرید. مثل تماشا کردن یک منظره است، مثل اینه که شما برید بیرون از شهر و به یک درخت نگاه کنید. لازم نیست همیشه و همه جا دنبال معنا و مفهوم باشید. ممکنه فیلم رو ببینید و درسته که توش معنا و مفهومی داره، اما شما کاری با معنا و مفهومش نداشته باشید. لذت ببرید از خیلی از فیلم ها، خیلی از جهانهایی که تو سینما خلق میشه. نگید این چقدر عجیبه یا تخیلیه یا من دوست ندارم، یا فقط اون چیزی که حس میکنید اگر خوب باشه کافیه و نیازی نیست حتما بفهمید و بخواید تحلیل بکنید. کافیه، یعنی همه اینها فقط واسه اینه که شما لذت ببرید و اگر بدون فهمیدن مفهوم یک فیلمی هم ازش لذت میبرید، شما به اون چیزی که میخواستید رسیدید. ببخشید اگر طولانی شد، سعی کردم همه چیزو خیلی خلاصه بگم و مرسی که با سینماچی همراهید و سینماچی رو میبینید. فعلا خدا نگهدار.